به نام خدا. هلو هلو لویته، هلو فرنده، سلام دوست برابر، سلام دوستان. لکسیون 27 هفت و 20، یعنی 27. گفتیم آلمانی از راست به چپ میخونن، 7 و 20 میگن. در این درس میخوام کلمه چند کلمه بهتون یاد بدم و اونا اینکه آلمانی صحبت میکنی تو و انگلیسی آیا صحبت میکنی، آلمانی آیا صحبت میکنی، و این چیزها رو بهتون یاد بدم چون چیزهای مهمی هستن و وقتی که با یه نفر صحبت میکنید بدونی که آیا مثلا یک کم صحبت میکنید، خوب صحبت میکنید و خلاصه این چیزا. خب کلمه صحبت کردن در آلمانی میشه sprechen. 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 خب بیایم اینو بشکافیم. sp گفتیم یعنی چی؟ این یعنی speak. speak. خب یعنی speak یعنی صحبت کردن. اش گفتیم sprechen. بچه اش نگید، شه بگید. اشو چیز نکنید، اولش اضافه نکنید. sprechen. sprechen. این هم گفتیم مثل ich. مثل ich رو گفتیم ich. سیها اگه بعد از ای اومد، این آی رو ما ای تلفظ میکنیم در آلمانی، در دویچ. auf دویچ. auf دویچ. auf دویچ آی تلفظ میشه ای. خب پس این ich هست. بعد از ای هم که اومد باز خه خونده میشه. گفتیم این خه رو نباید زیاد غلیظ بگید. در درس‌های قبل گفتیم اگر کلمات واسهتون آشنا هست، چیزایی که من میگم، لطفاً برگردید بیته، لطفاً بیته، لطفاً برگردید از اول شروع کنید به یاد گرفتن. خب ich sprechen یعنی صحبت کردن. حالا میخوام من تبدیلش کنم به دوم شخص. دو اش. خب اینو اینو میخوام تبدیل کنم به دو خودم. مثلا میگفتیم کومست دو، وهه کومست دو، کومست دو. خب گفتیم این فعل کومن بوده یعنی آمدن. خب ای این گفتیم این کلمات آلمانی، فعلای آلمانی به ای این خط ای این خط میشن. این ای هست در آلمانی، پس ای این هست میشه و استی میگیره واسه دوم شخص، واسه دوم شخص. پس میگیم دو. واسه اینم چیکار میکنیم پس بگید به من. خب اینو حذف کردم، استی گذاشتم. یه استثناء فقط تو این فعل هست که این ای رو، ای اینجا رو تبدیل میکنیم به ای. خب دو اشپریشت. شپریشت. شپریشت. تکرار کنید. دو اشپریشت. دو اشپریشت. خب حالا من دو اشپریشت. دویچ. دویچ هم گفتیم یعنی چی؟ یعنی آلمانی. دویچ یعنی آلمانی. تی اس سی ها اینجا چه خونده میشه. دویچ. حالا اگه من میخوام این جمله خبری رو سوالی کنم چیکار میکنم؟ گفتیم فعل رو میاریم اول. توی اسپانیایی همین جوریه، توی فرانسوی هم همینجوری میتونن میشه فعل آورد اول و سوالی کرد. اشپریس دو دو دویچ. اشپریس دو دویچ. اشپریس دو دویچ. اشپریس دو دویچ. اشپریس دو دویچ. آلمانی صحبت میکنی؟ آلمانی حرف میزنی؟ یعنی بلدی؟ sprichst du deutsch? sprichst du deutsch? خب اینم اول جمله است، بزرگ می‌نویسم اس. شما چی میگید؟ شما بگید آره یکم صحبت می‌کنم. ich spreche ein bisschen. چرا شد این sprechen؟ گفتیم این واسه اول شخص. ich komme. این ا پس چیه؟ نشونه اول شخص هست. اون دیگه تغییری در ای اینجا ایجاد نمیشه، فقط همون فقط توی دوم شخص گفتیم اون ای تبدیل میشه به ای بود، تبدیل میشه به ای. sprichst du deutsch؟ sprichst du deutsch؟ یا آره، یعنی آره. گفتیم این یوت هست در آلمانی، جی نیست. یا مثل یوزف، مثل یوهانا، جوانا میشه یوهانا. خب ich spreche ein bisschen deutsch. خب این بیسچن هم گفتیم یعنی یکم، یعنی یه ذره، a little bit. این بیسچن گفتیم این بیسچن رو واسه به خاطر بسپاری چیکار کنیم، چیکار میکنید؟ گفتیم تصور کنید جلو در خونتون یه مقدار یه ذره کوچولو شن هست، کوپه شن هست، یه بیس بذارید بغل این شنه میشه بیسچن. اینم یعنی یک. این بیسچن یعنی یه ذره. این استیام اینجا چی خونده میشه؟ ش خونده میشه. این بیسچن. بیسچن. خب یا ایش بهش این بیس چند دوش. حالا از من بپرسید انگلیسی صحبت میکنی؟ sprichst du English? sprichst du English?
توی هم انگلیسی، زبان انگلیسی فقط این سی اینجا سه اضافه میکنید، سه یعنی سه این سی اینجا اضافه کنید، آب سه سی اضافه کنید میشه چی؟ سی اضافه کنید میشه که. این هم گفتیم شه هست، مثل اینجا این بیسشن. خب این هم شه هست، این هم شه هست، فقط پس یه سی اینجا اضافه کنید، همون مثل انگلیسی هست، یه سی اضافه میشه. خواهش پیش تو انگلیش بگید آره من انگلیسی سو پرفکت صحبت میکنم. ich spreche انگلیش. اشتباه چی بود؟ باید این ای رو بزرگ می نیستم چون اسم هست، انگلیش اسم هست، همه اسامی رو بزرگ. ببین دویچ هم اسم هست بزرگ نوشتم، اول جمله هم که مسلمان بزرگ می نیستم. اشپرش انگلیش پرفکت، پرفکت. خب این دیگه قید هست، مثلا تو آلمانی میگین، تو انگلیسی پرفکتلی، اینجا دیگه میگم پرفکت. پرفکت هم قید هم صفت هست. خب اشپرش انگلیش پرفکت یعنی من پرفکت صحبت میکنم. حالا به جای پرفکت چی میتونید بگید؟ من خیلی خوب بخواید بگید چی میگید؟ خیلی گفتم یکی خیلی ور بزنه، یعنی وری است، وری یعنی خیلی، زر هم زیاد میزنه، زر. این درسای قبل من اینا رو همه رو گفتم بهتون. زر گوت، اشپرش انگلیش زر گوت، زر گوت یعنی I speak English very well، very well، زر گوت. پس گوت توی آلمانی دیگه گوت هم معنی well میده، هم معنی good میده، هر good هر دو معنی میده. خب یعنی قید دیگه نداریم، قیدا و صفتا یکیه. ich spreche English sehr gut، ich spreche، spreche English sehr gut. خب حالا من از شما میپرسم اون دو یعنی تو، بگید من انگلیسی خیلی خوب صحبت نمی کنم. Ich spreche Englisch nicht sehr gut. Ich spreche Englisch nicht sehr gut. یه nicht فقط میخواد اینجا بذارید. خب nicht یعنی منفی میکنه. خب بگید من انگلیسی یه ذره صحبت میکنم. Ich spreche Englisch. Ich spreche Englisch ein bisschen. Ein bisschen. Ein bisschen. Ich spreche Englisch. Ich spreche Englisch ein bisschen. Ein bisschen. خب کلمه اشپرشن خیلی مهم بود و اینجا در این درس من به شما گفتم. یه کلمه دیگه هم که خیلی مهم هست که بدونید و استفاده کنید در مکالماتون، اول که من اینو یه چیزو بهتون بگم که اینا ما همه رو فعلا با دو گفتیم، یعنی اینا چیه؟ یعنی اینا همه به صورت غیر رسمی است یا اینفورمال هست. اینو دقت داشته باشید که اینا اینفورمال هست و بعداً من اینا رو تبدیل میکنیم به حالت فرمال. خب در این درس من در اینجا به پایان میرسونم، به پایان میبرم و بیس مورگن تا درس و برنامه بعد. بیس مورگن، بیس مورگن یعنی تا فردا، بیس شپته یعنی تا 3-4 ساعت دیگه، حالا همون روز یه چند ساعت بعد. بیس شپته، بیس دان یعنی چی بچه ها؟ بیس دان، بیس دان یعنی چی؟ یعنی تا بعد، نمیدونم کی میبینمش. بیس دان، چوز، چوز.